یک رقم نفسک زده میریم، معلوم میشه پیر زهیر شدیم بچه. همون چی یادم آمد، دره به دره هوای پغمان بسره یا هوای شاتوت بسره. بریم بخیر، آینه که پس کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با گزارش امروز ما خوش آمدین. الهی ما میگم در زندگیتان به اندازه سر سوزن تشویش نداشته باشین. در هر سرزمینی که زندگی میکنین آنقدر زندگی به دلتان باشه که اصلا روی تک تک یا تک تک ساعت فکر نکنین. آنقدر خوش بگذره که هیچ اصلا نگوین که امروز چند شنبه است، فردا چند شنبه است، فردا چند شنبه خواهد بود. و هر قدر که زندگی به تشویش به پیش بره، به اونمو اندازه یا هم به اونمو پیمانه ما و شما نمیتونیم که از زندگی لذت ببریم. این طبیعت زیبا را ببینین، این نعمت‌ها و حکمت‌های پروردگار را ببینین که چقدر دوست داشتنی است. صدقه پروردگار شویم که عجب نعمت‌ها و حکمت‌های را در اختیار ما و شما قرار داره. ما و شما چنان لذت ببریم که حتی نگوییم که دنیا چی هست و نمیشه و چی یک بنده است. یک روز که یک چهار پا و فایده ما نباشه نه، باز سر صدای ما میبره. به هر صورت گفای ما دراز نشه، باز به می فکر خواد باشین که حفیظ باز در کدام قیل و نیل بالا شده. دره للنده را به یاد دارین که ما یک گزارش ساخته بودم، حتما به یاد دارین. یک کمک دل ما تنگ شد، بازم از شار بر آمدیم، به یکی از ولسوالی های کابل آمدیم، به ولسوالی چهار آسیاب. ولسوالی چهار آسیاب سمت جنوب کابل موقعیت داره. اونو کوره که میبینین به نام کوه پرخ یاد میشه. اونو کوره که میبینین به نام کوه فقیرا یاد میشه. و در این کوه که ما بالا شدیم، که بسیار با مشکل هم بالا شدیم، این کوره به نام کوه کاسگی میگن. اصل هدف و مقصد ما امروز آمدیم که دره شاتوت برای شما با تصویر بکشیم و ای که همی زندگی قریه چگونه است. در اول گزارش گفتم که هوای شاتوت بسر. این بچه گفت هوای شاتوت یعنی که ما دره شاتوت یا قریه شاتوت هم میخواییم بر شما با تصویر بکشیم. باور بکنین چنان لذت بخش است، چنان دوست داشتنی از بالای روان انسان که من نمیفهم چگونه براتان بگویم یا چگونه تعریف بکنم. همراه بزرگای منطقه هم گپ زدیم، میریم امروز بر شما دره شاتوت با تصویر میکشیم که شما هم از تماشای این طبیعت زیبا و این دره زیبا هم لذت کافی را ببرین که باز نگوین که نگفته بودم.
آنچه که میبینید. شاتوت ما هیچ رنگش ندیدیم. این اصلا شاتوت نیست، شاتور به نام شاتور یاد میشد. سابق بود همین شاتوت و تنگی سیدا کلش یک قریه بود. یا نام آمدن در تنگی سیدا بر نماز خواندن مساجد. زندگی قریه خو این قصد که اقتصاد صحیح باشه بسیار آرام می باشی. خپل وطن هر چا ته خپل وطن کشمیر ده. نوم د چی شی ده؟ ها؟ این دیگه در فضا و هوای خود از چکر میریم ما بعد یک گوش مش میبریم. نه توت مونده نه دیگه مونده. اگر ما طالع می داشتیم نه ما را طالع امامت میماندیم. باز گپ که شب میگی شاتوت در کجاست؟ خدا راستی که اینیش از زور معلوم میشه. السلام علیکم. مانده نباشی. صحت شما جان بخیر هستی؟ والا دیگه نمیشه دیگه طاقت نمانده. جان جور است. اینو تو بشینیم. بخیر باشین. این فرق ما و شما ای است که ما اینو تو نفسک میزنیم، شما که اینمیال اینم تو رام که تمیریش سفید بری تا بالا پس بیا هیچ گپ نیست. یاره امی چی ما که نبود امی پایدردی ما نبود ما خود ما عمل روز دو دفعه بالا میشدم. روز دادم. ولی زور ده چی هستی؟ فرق بین ما و شما خیلی شما چی میخورین؟ خوراک شما تا ما فرق میکنه دیگه که 10 دفعه میرین تا خوراک اطراف خو هم کدام چیز نیست خو از امی ترکاری و شیر و ماس و اینی چیزا هست دیگه کدام چیزی دیگه نشه. خوراک شار از اطراف کده زیاد است. مگم چیز اصلی نیست. نه چیز اصلی نیست. دیسیست. دیسیست بله. بعد همین چیز اصلی را که بخوری خوب به قوت نگاهت میکنه. نگاه اینجا خود یک از طرف زمستان لاندیست از طرف بهار دیگه همی ترکاری است، شیر است، ماس است، این چیز است. والا اصل گایف شما کردیم. حال ما در جوانی خود از اینجا تا شهر مکتب می رفتیم، بیادر هیچ ماندگی است نمی کردیم. 2 ساعت 3 ساعت از این طرف منزل می زدیم سر باسیکل، 2 ساعت 3 ساعت از پل گلباغ. نه تا این لیسیه بیبره. تا خود شهر از بیش مکتب میرفت. از اینجا در وزارت معارف ماموریت داشتم، اونجا وظیفه میرفتم، صبح که میرفتم دیگر که می آمدم شام. بیشک والا نه دیگه بیخی با شما پشت شده. نه دیگه کلی ما یک چیز هستیم خدا نخواسته تو ما بگو خدا خوب نگاه کردیم. در مابین والا وقت زیاد خوب نگاه نکردیم، خوی طبیعت است که آدم نگاه میکنه دیگه برو گفتن نمیتونه. باش که این چوب چرا بگیم گرفتی؟ چوب ازی خاطر گرفتیم که این دکس کمر پیدا کردیم و زانموهای من درد میکنه. یک ذره یک آدم نظر بستن سال دیگه ضعیف میشه. والا این از طرف حالا پروردگار که چیزی لازم باشه شده که بسیاری نفرات ما که کلان است پایدرد نیست. چهار شب و 4 روز منزل میزدیم. این حال ازی بچه جوانا حالا خیلی هیچ خیر نیست. نه استغفر خدایا هم خوب هستن. حال کو نوردی شما میکنین، فوتبال شما میکنین، والیبال شما میکنین. نه مگه هر چی که باشه به شما نمیرسیم. نامتان پرسان نکردم دعوت. نام ما حاجی محمد نادر است و باشنده از این قریه شاتوت هستم. و وظیفه در شهرم در حکومتم کار کردیم و اینجا هم در زمینه هم کار کردیم. التقاط کردیم. تقاوت کردیم و خاله ریش سفید شدیم دیگه. نه دلکت زنده است. ما که میبینیم دلت زنده است. یک چیز دیگه این ما میال از بالا که شروع کردیم پایین شدم. اولین خانه از خودت است. فکر نکنم دیگه خانه بلند در قریه از دست کس دیگه باشه. بلندترین خانه از خودت است. ما خب باز ریش سفید از این قریه هستم منی. خوب. ما خب همینجا گفتم که در ضمن وظیفه خود باز باعث در شورا بودم، معاون شورا بودم دیگه. کل گپ جار جنجال عمل میکنی. الحمدلله الحمدلله. خدا جار جنجال نده. خدا جار جنجال نده. یک پیدا شوه باز با مشوره ولس خود کار میکنیم. تنها با اینجا ما کار میکنیم. این قریه بسیار
قریه است که تابال کدام واقعه در مابینش نامده خیر باشه. ولی الحمدلله کلش با هم بیادر هستند. اگر که در نژاد بگویی فرق دارن، پشتو زبان دارن، سعید دارن، اهل تشیع دارن، ولی در مابینشان باز کدام یک پارچه هستند. صدقه همه تو قریه و همه تو مردم. خدای تعالی شما را کم نداشته یک باشه. چیزی که یادم نره او را پرسان میکنم، چند سال از دمی قریه زندگی میکنین؟ از تو بود امیجه شده؟ از تو بود ما عین از وقت پاچایی امان الله خان شده دمی قریه. دمی قریه و پیش از امان الله خان یک قریه به نام قلعه لکو مربوط چرسی است. اونجا ما زمین آل فعلا هم داریم و نیککلان ما اونجا بوده. باز پدرکلان ما در وقت امان الله خان هم اینجا اومده. صحیح. بخیر باشی. امی زندگی قریه چقدر سرمی روان خوب است؟ چقدر زندگی آرامش قریه میده خو آدم؟ اینه قصد که اقتصاد صحیح باشه بسیار آرام می باشی و خصوصا دمی سبزیکاری و در درختها که بگردی همی سبزی رو ببینی روح آدم تازه میشه. یک دقیقه دلت زنده. دلنده. حالا من خودم در کوتل خیرخانه زندگی میکردم ولی اینجا که می آمدم تا امونجا یک جمعه را تیر میکردم خسته می بودم و اینجا برای یک روز می آمدم فکرم بسیار صحیح می بود. حالا نمیال اینجا که من چند دقیقه هستم اقدر مرا تو آرام ساخته میگم اینجا یک توشک پرتم که یک بالش قرار شم خو کنم. حالا اینجا مهمانا که می بسیاری وقتا که دمی سر صفحه میفتن هیچ دلشان نمیشه میگه ما خانه باید نریم. خوش شدم از دیدنت. یک دقیقه مزاحمت کردم برات. نباشین. ما خوش میشیم که شما بیاین احوال ما را بگیرین وقت ما هم صحبت شوین. این خب بسیار کلان امو محبت وطن دوستی را نشان میده. وظیفه ما شما را که اینطور احوال ما را کس نگیره، از اینجا کس خبرم نداره که در این قریه کس زندگی میکنه یا نمیکنه. زنده خوش باش. شدم. بیا که بریم خانه گپ از نمیفهمم. نمیشه. میفهمم. اوتو نمیشه. حالا خب کالاگی منتظر است. منتظر باشه کلی تا چای نخورین چه امکان نداره. کار میکنیم. این اعتراض است که برای ما با شرم است که یک مهمان بیا ما در خانه ما نداره چای نخوره. این شرم است برای ما. میفهمین کوچک نوازی میکنین دقیقا ما کوچک هستیم ولی ای که حال اونجا کلگی منتظر است که گزارش باید ببینن مجبور هستیم بریم گزارش بسازیم. اگر وقت بود پس میایم اگر نبود باز چای پیش دوستای دیگه کی جذب باز جمع. از طرف شما برنامه‌نگاری شما اگر شما گفتین که ما خرد هستیم در مابین خرد و کلان نداره و هر کسی که علمیتش زیاد باشه فهم زیاد باشه هم ریشسفید است هم با شما در کار که میکنین برای ما آمر گفته میشین. کلگی همین کسی که در کار میکنه ما احترامش داریم. بزرگای سابق ببینین چقدر محبتی هستن کفایت میکنه. این محبتتان کفایت. این بیننده دیدن که چقدر شلا شدین این کفایت میکنه. با عزت باشین. خوش باشین. با امان خدا. با امان خدا. تلفنی تا قربان سرت. با امان خدا. با عید کفایت میکنه باز به فرصت. بچه کاکا تشکر از شما که بیننده گزارش ما هستین. در پهلوی ما یکی از بزرگوارای تنگی سیدان ایستاده هستند. رئیس شورای تنگی سیدان. اما امروز که در دره شاتوت چی میکنن بازی هم خودشان بگوین. مانده نباشین، خسته نباشین. خوب است امیری بزرگوار شما خوب است. تشریف آوری شما رو در اینجا خیلی مقدم میگم. ما آمده بودم امیری صاحب خبر شدم شما اینجا آمدین و در ضمن ما از خاطر جوی خنگوت که سربند ما اینجا است اومدم یک سعی کنم که چقدر چیز جوی خنگوت خشک است. حالا به خاطر آمدم که میری یک سعی کنم. بند خنگوت یا جوی خنگوت؟ جوی خنگوت اینجا بندش است، بند شاتوت بندش است که باز از این مسیر میره این تا دشت برچی یو میرسه. خب این از شما هم تیر شده طرف دشت برچی میره. تا دشت برچی میره. از اون خاطر یک سعی کردیم گفتیم با چه قهوه است. خوشبختانه شما را دیدم بسیار زیاد خوش شدیم. خدا کمتان نکنه. بخیر باشه رئیس صاحب. اعتراض که دمی یگان قریه و قصبات که آدم میره امی گپای اصلی بیار از امی بزرگا از امی سفیدا از امی پرسان میکنه. مگم خودت دیگه اینجا هم سایه خودت آنه از رفت آمد داری.
سابق بود همیشه تو تنگی سیدا کلش یک قریه بود. یا اونا می آمدن در تنگی سیدا بر نماز خواندن مساجد ما اونجا نماز جمعه می خواندن و نماز ایده نه. باز پسان چون نفوذ زیاد شد پسانا قریه کلشان مستقل شدن و مساجد جامع برخ جور کردن دیگه. یعنی صلاحیت داشتین تا اینجا؟ کل ما مثل فامیل وارد زندگی میکنیم. صحیح، بخیر باشی. امی دره شاتوت چند قریه داره؟ دره شاتوت متشکل اصلا قریه شاتوت متشکل از 5 قریه است. یکی سیداست، یکی از برادرای چیز قزلباشاست، برادرای اهل تشیعست، سرخویاست و فقیرا. این فقط این نامایش مانده شده از سابق یک برادرای اهل تشیع مخازال زندگی میکنن اینجا؟ از سابق است. خب اونا از سابق هستن، بابا و باباکان هم اینجا هستن. این نامای دیگه را که گفتی یا از سابقه هم از این سابق هم اینجا زندگی میکنن. اکثر از یا بیچاره رفتن به خاطر نبود چیز جایداد زمین چیزا ندارن و قدر رفتن شهر دیدانا و دوغابات این مسیر زندگی میکنن. در این منطقه زندگی میکنن. بخیر باشید. سابقه اینجا خانه بوده بسیار کم دیگه که شما زندگی میکنید. مردم زندگی میکنن. زیادتر مثلا زمینای زراعتی است. بله است. اکثریت زمینای زراعتی است. که مردم ما مصروف این زمین و زمینداری است. یک قوت لایمود پیسه خرج خود پیدا میکنه از این. بیشتر همراه یک آقای میسفید گپ زدم در بالا. او گفت که اقتصاد که خوب نباشه در اینجا هم زندگی صحیح نیست. واقعیت. قربانتان. خب این مسئله او عالی رقمی خوش کسی یمی بند خنگو یمی جو یا دریا بزرگوار بند او پر بود. البته نیت‌های ما گشته یا چه رقم ما نمی‌فهمیم دیگه. یعنی میاو کم شده ولی فعلا دیگه یگانه یک ماه میشد که ما طریق واتر پامپا زمینای خابیاری میکردیم. ولی فعلا فضل خود جو پیدا شده که اومدیم میاو انتقال بدیم به قریه. باز یاو خوردن چطور میشه؟ او خوردن خود چاز دیگه. خب چای بازی تا چند متر او میبره؟ از 8 متر به بالا دیگه او میتسه. خب ای باز این خوب است که دل آدم جمع میشه که باز اگه او نباشه خدا غنی هستیم. اگه بند شاتوت جو شو خب بیخی غنی‌تر میشیم ان شاء الله. که بیخی باز دل همین زمیندارا بیخی جمع. تا مسیر تا دیمزنگ هم ان شاء الله که مشکلش حل میشه است. بخیر باشه. این پیشتر چنار پنج چنار. اینی باش که جالب است. ما مجنون بیت میگیم فکر میکنم این عمو است یا بیت صاحب که به خاطر کسایی که تو داشته باشه مورخه و چیزا داشته باشه بازیر صاحب دسترش میمونن که توش بشونن. بید صاحب یک بیدیره میگن. یه آدم سابقه بخیر. کجا دکتر بود؟ کجا دوا بود؟ خب اکثریتش چیزای چی بوده که یونانی بوده صاحب. همین فقط از همین یک رقم چیز را به نام رشقه میگن. رشقه بلی آسا رشقه. همین رشقه هم که هست بسیار چی داره؟ فایده داره. بلی آسا من چون که به چی فایده داره؟ این موتر باش تیش است. خیر از باش که همین موتر هم تیل شوه. نه تو. اینجا گناه ماست که ما اینجا را بند کردیم دیگه. اقوال عزیز. ساعت خورد است از اون بیچاره یک نفر ری کشیده از اینجا ریگ میبرن. با شهر انتقال میدن. خب از اینجا از دره لالندر هم سنگ میبردن دیده بودم. از اینجا هم ریگ و سنگ میبرن. بلی آسا میبرن. دیگه گفت ما سر رشقه بود. اونم رشقه را میدادن بگم تا که مریض میشد میخوردن. بلی آسا. و در پولیش همی بیده اینی را بیده آسا. اصلا چهاربیخ به ضرورت چی گاز چهاربیخ است که بیخ کاسنی است بیخ قهوه است چهار چیز دیگه فراموش ما شده دیگه بیده که میگرفتن به خاطر نمی که تاوشونه بشونه. تن آدم سر خودم تو کلا جور میکرد. فقط برای 20 دقیقه نیم ساعت بازو پسش میکرد تاوش میشیشه. بخیر باشید. بسیار خوش شدم رئیس صاحب. تشکر از شما. خوش آمد باشید. السلام علیکم. خدا کمتون نکنه. بخیر باشید. با امان خدا بیایم که بریم. خب این هم رای رئیس صاحب شورای تنگی سیدان هم قصه کردیم. مگر همی قریجات همی نمود زیبایی سر همی هاو است نه؟ دریاچه و اگر این چیزا نباشه بدون شک یک رقم تو خشک خالی معلوم میشه. ما چون که اینجا چی جور میشه. السلام علیکم. بخیر باشی. سلام علیکم. جان جور است. بخیر است. ما چون که ما را میشناسی یا نمیشناسی. سلام. شما خوب هستی؟ بخیر هستی؟ از تلویزیون اریانا هستم. والله نه میگی نه که فامیلی دیگه بیخی گپ نه میشناسمتان. خوب است. قربان سلامت باشی. خوب است قرار است. چی آواتی کده میری کدام بلند منزل جور میکنی در قیده چه رقم؟ نه اصلا این باغ است. دیوار باغ است. باغ هم از پدر کلان ما است. حالی نمیشه که همه تو بمانیم. والله قیده چی میکنی که مصرف میکنی؟ والله مصرف خو میشه این رقم نکنی و مالت است
به صاحب مال خود نمیشه که خب مگم باشه که باز بکنی. نه انشالله است الحمدلله. برو همین شکر که زنده باشین هستن شکر. یک کتاره متاره میگرفتی که مصرفش یک ذره کم میامد. خیلی از کتاره را میگیریم. سر دیوار بس کتاره میگیریم. با فکرم که در باغ بسیار چیزاست که گیرید. چیزی نیست بیاین خمونتا بازم زمین هست مال هست الحمدلله. درختا هست میوه هست سیب همه چیز هست. بعد همون میوه را خواستی که چهار دیوالی کنی که بیادر غمش رفت بخوری. بله صاحب. نه کس نخوره میوه یا نه کسی بخوره در راه بیای بخوره. یگان راگه که بان یگان زر از برای خدا. 3.5 متر 4 متر راه من ایرا را ماندیم. از برای خدا یگان. بله برای خدا خاص برای خدا. بیشک. خوش شدم از دیدنتان. خب خدمت با ما. همین جایداد پدری را که از هر کس میخواد که یاد اوج زندگی کنه یا او را آباد کنه. میگه این دست نشان پدر از جایداد پدری است. بیشک الحمدلله. نه ما خود جای اونجا داریم در شهر خلیفتو میگه قریه اونجا جای داریم. خب منتهای جای خانه نداریم فقط زمین ماست. صحیح. خانه کاکاهای ما هستن. یک روز به درد میخواد. یک روز اونجا نمیشه. یک روز میایید ایجز. بیشک یک جمعه که بیایم کفایت میکنه. یک جمعه می یک وقت میگم بیا شاید زندگی کنی دیگه. توکل به خداوند دیگه رامی بیاره. از این قدر دیگه جای خوب نیست بیخی. همون یک متل است که همگی مردم در زبان خود میکنه. میگه خپل وطن هر چا خپل وطن کشمیر ده. اوس خپل وطن زده کشمیر معنا دا چیز یا کشمیر ډیر خسته ده. اینجا الحمدلله خیلی سرسبز و بسیار هوای خوب داره. جای خوب است. اگر دیگه هم زندگی کمی خوبتر شه اینجا خانه جور میکنیم. اینجا زندگی من وطن هم د کشمیر نه ډیر خسته ده. الحمدلله ډیر خسته ده. ډیر الحمدلله. خو تشکر سر. عزت باشید. خداحافظ. خداحافظ. بخیر باشید. بخیر باشید. خداحافظ. اینجا یک دانه چی بود که آدم کت خود می داشت؟ یک دانه یک خر. یک دانه یک خر هم تو بسیار نازدانه. ها؟ چی گفتی؟ صحیح یا نه؟ خب خیلی تو اسب خوش داری نه باز خر کس خوب شده هم میبره آدم تو جل داده اما جل دادنش کیف میکنه. به هر صورت یکان ذره یک شوخی میکنم منتها خدا کنه که بازی گپای مرا این طرف کسی نبره. قدم زده از اون طرف آمده وقت کیف کرد یک سعی کنیم بر یک لحظه چقدر آرامی است کیف میکنه آدم. بیاین که بریم. کجا میرین شما؟ چطور هستین؟ فارسی پویگه؟ لکه دیر خوی جوری؟ بس خیست جوری خیره ده سنگه؟ اگه بل لاس راکه سنگه؟ خی جوری؟ نم دی راتا وایا؟ بلال سو کلنه؟ والله أنا حكلام بديم. کلن؟ خا مکتب تزی؟ مکتب شوانزای تزی؟ کم صنف؟ دریم صنف. درسای تا خوب میخونی؟ درسونه خواه؟ کنه؟ خب بس است. تا سنگه؟ نم ده چی شایده؟ ها؟ این دیگه دم فضا و هوای خود است. باش که همی راه را بند نکرده باشه ما شما اینی طرف قصه کنیم. خب بیا اینی طرف. اینی باش که یک ذره یک راه را برو بیادر ما واس کنه که بره. خب در بین شما رئیس کی است؟ بیا نزدیک بیا. رئیس برای کلگی رئیس کلگی رئیس است یا هر کس رئیس خود است؟ نه رئیس اصلی شما اینا نیست. رئیس اصلی توستی؟ خب نام چیست؟ نام عبدالرحمن است. بیشک از خودت؟ عبدالولی امید سمیع الله چی میشین با یکی دیگه؟ اندیوالا هستیم. گنده اندیوالی ها تو سرسری؟ نه تو خوب اندیوالا هستیم. خوب اندیوالا هستی؟ بسیار. اما تو خوب اندیوالا هستی؟ بسیار خوب اندیوالا هستیم. از امی قریه
شاتوت هستی. شاتوت است. حالا کجا میرین؟ حالا میریم چکر. این خوب منظره داره. این خوب منطقه است اینجا. منطقه بسیار منظره داره اینجا. تعریف منطقه خودت هم میکنی؟ نه دیگه این منطقه خود ما اوجاست. ما اینجا چکر میایم. چکر می؟ هر در کابل، در شهر، در دیگه جای، در اینجا میاد چکر. اگر دیگه جای ببینید در شاتوت لندر خواه او بسیار خوب چیز است. ما رو نمیبری نوجوان؟ خب بیا که بریم نه. حالا خب نمیشه خب یک روز دیگه شماره تا بده زنگ بزن بیا رخ میای ما هستیم همینجا. باز چی میتی برای ما؟ نان چاشت. نان چاش هر چیز تر بود. چی هست شما چی پخته میکنید چی میخورید ما بفهمم که رسم و رواج شما چی رقم است؟ ما خور رسم ما جمعی تو است که در چکر میریم. ما البته یک گوش مش میبریم. در چکر اندیوالا خوب اندیوالا گپ از جور از دیگه هر چیز که برابر شود لوبیا برابر شود بندی برابر شود هر چی برابر شود چکر میزنیم خوب در ازره چکر میزنیم هر جای مهمه دزره است. اونمو که کتازمو چه صحیح چکر بزنی اندیوالی باشه قبی شیری تاب دیگه شو کیف کنی لذت ببری پس بری زندگی میشه. بالکل همون تو هستم تو بالکل. او چی دیگه جای ببینی ولی یه یاد ببره. بیا از جای آدم میره دیگه جایی که ببینی. من خیلی خوشم آمدم هوای کابل. ما که بایم باز چکر مریم خب. ما اردوش آمدیم از مسافری آمدیم. خب از کجا آمدی؟ از غزنی. خب شما دو تا از غزنی آمدید؟ تو هم از غزنی آمدی؟ نه ما از چراسی است. خب تو هم از چراسی. شما تا از چراسی هستی از غزنی آمده؟ این از کابل از دکان چی است؟ غزنی است. نه غزنی. کاروبارم اونجاست. کاروبارم اونجاست. بیشک والا. حال باز در زرنج میرین چکر؟ خوب چکر در زرنج مزه میکنه. هوادار است. هوادار است. یاد نداریم موتر است زیاد است خب. 3 دانه در خانه ما داریم خو یاد نداره. ده چی؟ یک تا شما را بده. هم یک تا شما را بده که ما دمو بریم. ما یاد دارم انسان یاد نداره نه. خب من یاد دارم یک تا موتر تو نه ما بده. صحیح این 2 دانه داره خب. صحیح یاد. این 2 دانه داره. این خب باز 3 تا زرنج داره. او بیادر خودشان در زرنج چکر میره مگه یاد نداره موترها را قرار در خانه است 2 دانه موتر هر کدام. چی در چکر در زرنج خوب مزه میکنه در اینجا موتر هیچ مزه نمیده. بریم بخیر باشین. شوخی کردم این رقم را. خوش باشین. خوش باشین. با عزت باشین. خوش والا اخلاقتان بسیار خوشم آمد. هر چیزش که آمده بود ما میخوریم تو میخوری. والا بیشک هم تو بیغم باش هستی در قصه چیز نیستی. جان دمی است در مجردی جان دمی است. خود توی نکدی؟ توی نکدیم خو نامزد شدیم. اینمی توی کده. جار و جنجال تو توی کدی؟ چقدر وقت میشه؟ یک 3-4 ماه میشه. 3-4 ماه میشه. چطور است؟ توی که کدی خوب است یا که مجرد؟ خوب است که توی کنم نه که مجرد باشم دیگه کسان قدرت شما نیست. شما کشیدی باز قدرت که گیریام نه. نه تو نامزد هستی؟ تویت ما رو خبر کنی. ان شاء الله من ان شاء الله. اگه چکر میای وکیل صاحب منطقه بیار کارت باز با ما میاره. خو سایس چیکو شماره تا بتش در چکر ما شما بیایم خوب چکر برو باز به او بچه بده. خو با مان خدا. خوش خدمت. خدا بیشک والا خوشم آمده بیشکتون است. با عزت باشی. بده بر از او باشی. خب این پلا برنامه چی یاد میکنن؟ نه من نمیفهمم. اونجا کاکا استاد است. اما کاکا را میبینیم بیاین. خدا راستی که رقم سراسر لذت است. کاکا همی کمرگه که ما روشن از مزاحمت نشیم. این حالا گفت تا بیشتر نداشت گفت مزاحم نشم. نه مزاحم نمیشم میرسه بسیار خوش آمدی. الا به الا که یاد از غریبا در شاتوت آمدی بسیار خوش آمدی. تو والا همین جای غریب است و بچه همین جای غریب است. بیا در اینجا که یک ذره مقبول معلوم شه. اینجا بیم. همه که اینی طبیعت داشته باشه مقبول معلوم شود. این قسمت. همین یک چیز براتون بگویم. این کاکا میگه که پیش غریبا آمدی. جای غریب هم میره. والا غریبی است بیچارگی سین زندگی اطراف است. والا نگو که غریبی بیچارگی زندگی شاهانه است همین نام. فضل خدا زندگی خود راضی هستیم. نام تبرم. نام میره نه اطلاع یک تن از میری سفیدای قریه قریه شاتوت بله. حالا ما دمی گزارش آمدیم از اول گزارش تا بالا بچه مقا نمیگه که دمی سوال پرسان بگو که همی دره شاتوت یا قریه شاتوت همی شاتوت ما هیچ رنگش ندیدیم. چرا این دره شاتوت میگن؟ این امیری صاحب اصلا به نام شاتور است.
شاتور. دو تا بیادرها بود، یکی شینی قلعه که شما میبینید قلعه بیرانه غلام حسین خان نام داشت. خب همین قلعه بیرانه پیشتر مازم آمدم دو تصویر قلعه غلام حسین خان نام داشت. و یکیش ایسو که آل فعلا ما زندگی میکنیم این قلعه شاتور بود. شاتور دو تا بیادرها بود یا زاره بودن این مردم. سابق زندگی او میکرد. باز پدرای ما از این تنگی سیدا این میجه آمد و دیگه او قدر دیگه شما نمیفهم زمین بیادر این میجه خرید و این از این میجه آمدیم یک 200 سال 300 سال پیشتر این میجه هستیم. یک پدر کلانمون میر محسن شاه نام داشت. اونم اینجا آمده بود زمین خریده بود و چی کرده بود کوچه آورد. بالاخره بازی مردم زمینه خود فروختن از اینجا رفتن. شاتور اصلا شاتوت نیست، شاتور و نام شاتور یاد میشد. قریه شاتور. بازی شاتوت بود. بازی شاتوت گفت. حالا کجاست همین شاتوت از این کجاست اگه شاتور از شاتوت است خود شما امیری صاحب تو ودا آمدین دیر وقت آمدیم. شاتوت هم خلاص شده دیگه هم خلاص نه توت مونده نه دیگه مونده. اگه ما طالع می داشتیم نه ما را طالع آمد میماندیم. باز گپ که شب میگی شاتوت در کجاست که اینا حالا باز یک تا کشش نکنم همیشه. نه این نیست که میگه دره شاتوت بریم دره شاتوت گفتم شام که شاتوت پیدا نمیشه. ما مجبور هستم یک سنگ بگیریم در جان عزیز. بخیر نمیدل مرا او کته نمیاد. اینا ما خاطر خودت میامدین. خب ما شما را شاتوت میدادم، توت میدادم. و حال تو ودا آمدین غیر سیب دیگه چیز دی منطقه ما نمون. غیر سیب. خب خیر با سیب یک مزه میکنیم. چی کنیم دیگه نصیب قسمت نبوده. بله سر. امیسو میرفتی مزاحمت نشیم یک دقیقه گت ما باشی. خانه ماست خانه خود میرفتم. مقصد مزاحمت نشیم. نه. قربان سرت. خدا راستی یک تک جنت است. سعی کنی شماله این فضا را. فضا خب بسیار یک فضای خوب است. من خانه در گلباغ هم دارم. بگو خوب. بچه‌های من مرا چند دفعه گفت که بابا پدر خانه رو جور کردی بیای که بریم یک چند لحظه زندگی در موجه کنیم. ما گفتم بچه‌م خانه که گرباد خاکباد چیزا داشت من خوشم نمیاد. طبیعت ما بخین نمیشینه. اینجا سرسبز است نه خاکباد است نه دیگه یک بسیار فضای آرام است. آرام بریم یک چند قدم آرام از ما تام لذت ببریم. اونجا یگان گپای دیگه هم داریم. خب یکم همیشه باشیم و دیگه هم پشتر بریم. خواه همراه کاکا قصه کدا آمدیم یگان قصه های شخصی هم کردیم. قصه های شخصی باشه. صحیح. حالا قصه تصویری میکنیم. بله. بخیر باشی. یک چیز دیگه که ما پیشتر یادم رفت که فعلا در این منطقه تان وقت چی است؟ وقت میوه. وقت سیب است. فعلا تنها وقت سیب؟ سیب است بله. خب از این کشت کار و زمینداری کشت کار این شما خودتون میبینید که لوبیاس و بانجان است و این چیزا. ما از دور چی بفهم که لوبیاس خیال ما نبودیم در زمین بفهم. اینش امیری صاحب لوبیاس. و اونوش بانجان است. یعنی وقت کشت کار بانجان و لوبیا و ترکاری است دیگه. والا طبیعت که اینجا بسیار خوشم آمد به خدا. همین هوا دیدم همیشه مالا که یک دریم زد دلم همین به خدا دلم شد که یک ذره بیخی بخورم از زمین. این حالک شمال بیخی زیاد شد. یا پاک است. آب خوردن است دیگه. باز اگه کدام گپ دیگه خو نداره دیگه. هیچ چیزی نداره هیچ چیز. باش اول خودم بخورم. نه صحیح بیخی قبول. چیز نگردم میری صاحب. نه او گپانه زدلم چیزی. ما تو بنده خاکسار فقیر هستیم. کل انسان باید خاکسار باشه. بیشک ولد باش که یک قرط دو قرط نشه. یعنی تراس که باز بعضی کسا یگان گپکا که مثلا خوردن نمیشه و چطور این یگان گپا داره. السلام علیکم کاکام جور هستی؟ بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ جور هستی؟ خیرتی؟ خوب خسته نمیشه. کجا رسیدی بخیر؟ از سر کردان اومدم. چی کاشتی؟ چی خشاوه کردی در زمین؟ والا این ذره خشاوه کردیم این لوبیا بود دیگه بود پیاز است. کردا همی کرداست که میچاله دیگه. دیگه شاو پاگا روز بگم میشه. اگه نباشه چی کنی؟ اگه نباشه چی کنی دیگه؟ نمیشه. نه دیگه چاره نمیشه. بخیر باشی. خسته نباشی. خیر ببینید. اینا دیگه کسر زمین میای چی گفتی در خانه که چی جور کرده باشه؟ والا دیگه میرم دیگه در خانه خودم دیگه چی پخته کردم. به نظر خود به دل خودت چی باشه؟ که تو پایبند کردم یا لقمه را بگیری نیم کیلو. والا دیگه شروع باشه خب بهتر از خود نیست tak پیدا نمیشه شروع. چرا پیدا نمیشه؟ نه همیشه زور ما نمیرسه. زور ما کجا میرسه؟ من در یک ماه یک دفعه شوروا میخورم. والا دیگه. خیلی زور کل ما و شما ضعیف شده نمیرسه دیگه. بله. اقتصاد کل مردم ضعیف شده. چند سال از دیقانی میکنی؟ تقریبا 30 سال میشه.
دم 30 سال چی جور کردی از زمین دهقانی؟ باش که حالا بفهمیم که هر کس دم زمین اما تو یک سره خود انداخته خاری کردم. شب پگاه ورود بگم میشه دیگه فایده نداره. نه دیگه چیزی جور امیری فایده داره. آها زمین چطور فایده نداره؟ زمین زر از خودش. ما از زمین 3 تا بچه فضل خدا روسی کردیم. کاکای چیز نکرد. فهمیدی؟ یکی رو مام کردیم. آره دیگه. یکی رو بزن دادی. یک تا. 2 تا را. خب سعیز دیگه. خب اینو میدم من میگفتم که تو مزه میزنی. دیگه خود در پالیش دیگه کارام کردیم دیگه. او شخصی است. آه. برو نمیگی؟ نه خب سعیز باش. خداحافظ تو. من دستت. خوش باشی. والا این ایندا جیبایت سیب بس. این نمیگی که سیب بخونه؟ سیب در جوان نه دیگه برو باز ما میریم در باغش میریم بگیریم. میریم در باغ میریم. این یک تا تا نمیشه دیگه کال دو دلت است ما در خریتون آمدیم. دو تا سیب ما را رخصت کنیم. بیا دیگه در باغ بیا دیگه باز. قربان سرت. بیا بچه می بچه رو برم. بیا خو یاد این چیت میشه؟ این نواسه ماست. نواسه سلام علیکم. خب ما امروز تو بیشتر ندیدیم دوجا. بخیر. نه بیادر جوره. بیادر خموش استاد بود. اموجه بود های بچه بچه‌ت میشه؟ این بچه ماست. این بچه دو. این نواسه است. این نواسه ماست. این نواسه کلان ماست. این نواسه دوم بچه عزیز. این میری یعقوب نام. خدا نام خدا چقدر خوب چاقک است. چطور هستی؟ آی بیشک از کلاش هم یک بغلا مونده. مقصد یک شمالک است که گرم سرد نشه تا لرزه نگیرش. یک چیز دیگه است که نواسه بگویم یا نواسه بگویم یا مغز بادام میگه چی؟ والا از این بچه هم که نواسه ما زیاد بگیم بده این نواسه را بده در بغل بابش. نواسه تو است که مغز بادام. این بچه بادام است. این مغز بادام است. بیشک تصمیم گرفت چه قی قندول از بخدا. این میر یعقوب. میر یعقوب. همین نامای ایش میر یوسف است. نامایی را که میمونن میگن کتابی باش. برسه. این از شما هست؟ و ایش میر یوسف است. یوسف نام بچه امام یوسف است. نام خدا نام خدا. این نواسه کلانم است. این نواسه دومگی است. چند تا نواسه داری؟ یک 6 تا مال خدا. در کواسه نرسید؟ میرسه بخیر. میرسه خدا. خوب بیا بخیر باشی بیا. اینی چرا دیدم این برج بوده چی بوده؟ 4 برج بود. زمان سابق جنگا بود. یعنی چی بود؟ دوزادوزی بود و دیگه بود بازی. بابا کلان ما به نام میر محسن شاه اینمی قلایش بود. به نام میر محسن شاه اینمی قلای میر محسن شاه است. باز اینمی جا آمده بود. اینمی 4 برج جور کرده بود به خاطر دوزادوزی و به خاطر دیگه جنگا که میشد. بعد کدام پایگاه نظامی بود. اینمی جنگ چقدر وقت پیش اجاره تو خراب کرد؟ جنگ خوب که دمی زمان جنگای انقلاب که شد بیادر اینجا خانه ما مردم بمبار شد و کلش ویران کردن و مردم مهاجر شد. من خودم 15 سال در پاکستان بودم. از اینجا کوچ کردیم رفتیم پاکستان رفتیم. آواره و در بدر خاک بس. باز پس آمدیم در زمانی که مجاهدین پس کابل آمد باز ما آمدیم اینجا. فعلا اینجا چقدر فامیلا زندگی میکنن؟ یک 90 چند خانه است. 90 دمی دره شاتو. دمی دره شاتو برسه. خوش باشی. بسیار خوش شدم از این دقیقه وقت تا گرفتیم. نه شما ببخشید که تا اینجا با تکلیف شدین تا اینجا آمدین. وظیفه ما دیگه فقط خداحافظی میکنیم و میریم از پیش تو. بیادر جان چای بخوریم اونجا سیب است میریم سیب میخوریم. کجا میرین شما؟ حالا ما قدر دگیر ما کور ما کمگیر هستیم حالا دگیر ما آمدی که لایت میکنیم. خوردنی را نامش نگی که این بچه باز آجل کمره را گل میکنه. زود که گلش کنه که بیا که بریم که اونجا سیب بخوریم. میری؟ اون نمیگه. اون جانمرگی را چی بودی میخوره؟ باغ سیب اونجا یک سیب. بریم باغ سیب. بریم خیلی خداحافظی را بجا میکنیم دیگه. بیا قربان سرت بزرگی میکنی. قدر وظیفه‌ام دیگه. نه دیگه بس است. خب رسیدیم به پایان گزارش ویژه امروز ما از دره شاتوت. بچه تصویرهای سیب داشتی یا نه؟ میگه تصویر داشتم. در پالوش اونموج یک نفر رفتید این مرا نزدیک بود که وار خطا کرد یک رقم. خب از بس اون یک نفر که کتما آمده اونموز اونجا زیاد سیب خوردم اجم نمیفهم حالا هیچ خدا گرفته نمیتونم. هر جای مفته از بس که زیاد خورده. اما تو نیست؟ نوش جانش گوشت بگرده. گوشت بگرده. شیر جانش. شیر مادرش. حالا چی نظر ما رو بعد؟ نه بابا. قربان سرت بخیر باشیم.
ما باید این پرسان بکنم که همی حاصلات سیب چطور است در شاتوت؟ حاصلات سیب بسیار خوبش از دیداری شاتوت میرسد. این مثلا میبرن طرف به شهر و بازار هم مردم از این یگان زرگ کی سوسو تجارتش میکنن یا تنها به مقامشه که به میمون شهر بازار میبرن در مارکت سودا میکنن میشه کل از چیز کارتن میشه از کارتن باز یعنی قدردار ارزش داره. بله خوبش میخرن. بله سر. دیگه در پالی از این حاصلاتی کشت زراعت لوبیا را گفته نه و چند فصل است همین گل از این خاک همین اینجا چه رقم 2 فصل است. 2 فصل. بله اول گندم میکاره باز پس در جای گندم لوبیا میکاره باز کچولو میکاره باز در جای کچولو پس لوبیا میکاره. این حاصلاتش خوبش است در کل هم از میوهش هم است. بله سر 2 فصل هم بانجان میته بانجان رومی هم کچولو میکارش جایش کس لوبیا میکاره هر کس دل خودش. باز در پالی از این اونو گاو مال هم دارن دیگه. بله سر. شیر و قیماق و مسکو. شیرم صبحی که میشه از اینجا در دوغابات و گلباغ و دالمان اینجا شیر خدا این مردم از اینجا میبره اونجا سودا میکنه. نه دیگه این دایشو مک تجارت. برو شکر که نه فضل خدا بسیار دی خریه یک زندگی آرامی است بسیار یک زندگی با قراری و بسیار تو به تشویش نمی باشی که روزگارم چطور میشه و دیگه میشه. نه نمیخوی نمی نباشه که زود سر ریش سفید. نه فضل خدا خوب است فضل خدا. بگو از خودم سیاهیاش مانده. یک کم تو خواهم دیگه جنگا سفیدش کرد. خیر خدا می جنگ از کلمش بیخی نفرت داره. خدا دورش بیخی دورش کنه دیگه نبینیم رنگش. که مردم میبره فقط از این جنگ است. جنگ نباشه. رنج ما اینمی است. خب همین رقم پاک میکردن نگام تو؟ ها؟ باش که میسه یک مزه کنیم باز خداحافظی میکنیم. شاید تو تقریبا نخوردیم از دستی بچه ما را ناوقت آورد فیسو بریم. خودش از 4 دیز ما را ناوقتی ساوردی که از 4 دیز که نمیفهمید که بدر شاتوت از نیست. قربان تا ازمو یک چک بگی تو یکم تا که میگردیم یک چک بگی ازمون چکای وطنی گرفتیم. خدا کمتان نکنه که همیشه گزارش‌های ما را می‌بینین از طریق تلویزیون آریانا. تلویزیون آریانا حفیظ امیری در خدمت هر وطندار است. کوچه به کوچه، قریه به قریه، سرک به سرک، سرک به سرکن، سرک به سرک می‌گردیم و برای شما گزارش تهیه می‌کنیم. خدا کنه به نزاکتی نشده باشه که ما هنوز رکورد نکردیم. دادانم از تا فردا و یک بخش دیگه از کابل هم که بازم بر شما گزارش تهیه می‌کنیم. این بود گزارش ما از دره شاتوت که مربوط به ولسوالی چهار آسیا میشه. باران هم کمک یک رقم تو از میده باران دکته باران رفت. ما خداحافظی میکنیم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.